امروز میخوایم راجع به بهترین راه برای برنامه‌ریزی کوتاه مدت با شما صحبت بکنم. من دکتر غلامرضا دبیری هستم و خیلی ممنون که این پادکست رو دارید گوش میدید و وارد پیج من در اینستاگرام یا دیگر سوشال مدیاها شدید. خب، در دنیای امروز که پر از رقابت و تغییرات سریع، برنامه‌ریزی کوتاه مدت یکی از مهمترین ابزارهاست برای موفقیت در هر زمینه کاری یا شخصی. از کسب و کارهای کوچک گرفته تا شرکت‌های بزرگ، همگی نیازمند برنامه‌ریزی دقیق و هدفمند در کوتاه مدت هستند تا بتونن به بهترین نحو از فرصت‌هاشون استفاده کنند. در این مقاله ما به بهترین راه‌ها و راهکارهای برنامه‌ریزی کوتاه مدت میپردازیم و نشان میدیم که چگونه میتوانیم با استفاده از این راهنما برنامه‌ریزی کوتاه مدت خود رو بهبود ببخشیم و در رقابت‌های سخت بازار از برتری نسبی یا کامل برخوردار بشیم. مرحله اول تحلیل وضعیت کنونی است. قبل از هر چیز باید به دقت وضعیت فعلی خودتون رو تجزیه و تحلیل کنید. این تحلیل شامل بررسی عوامل داخلی و خارجیه که بر کسب و کار شما تأثیر میذاره. این عوامل میتونن شامل تقاضا و عرضه در بازار، رقبا، مشتریان و هدف گذاری‌ها باشه. با دقت به تحلیل این عوامل میتونید دید بهتری از نقاط قوت و ضعف خودتون پیدا بکنید و برنامه‌ریزیتون هم 100% میتونه یک برنامه‌ریزی دقیق‌تر و بهتری باشه. مرحله دوم تعیین اهداف و هدف گذاری است. اسمارت با توجه به تحلیل وضعیت کنونی باید اهداف کوتاه مدت خود رو مشخص کنید. اهداف باید هوشمند باشند، به این معنی که باید خاص، قابل اندازه‌گیری، قابل دستیابی، مرتبط و زمان بندی شده باشند. به عنوان مثال، به جای اینکه اهدافتون رو به صورت افزایش فروش تعریف بکنید، میتونید اهداف خودتون رو در یک بازه زمانی 3 ماهه با 20% نسبت به ماه گذشته که X ما فرض میکنیم تعیین کنید. این میتونه به شما کمک بکنه تا اهدافتون رو مثل یک پازل بچینید و از کوچیک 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 به بزرگ برسید و در آخر یک فروش خوبی رو تجربه بکنید. خب، ما برای اینکه بخوایم یک تعریف خیلی باحالی داشته باشیم از این هدف گذاری، میایم راجع به مرحله 3 یا استراتژی یا ریختن استراتژی صحبت میکنیم. این مرحله خیلی مورد علاقه خود منم هست. در این مرحله باید استراتژی های مختلفی رو برای دستیابی به اهداف کوتاه مدت خودتون ایجاد بکنید. خب، تا اینجا این مورد حل شد. این استراتژی ها میتونه شامل تغییرات در محصول یا خدمات باشه، ارتقای بازاریابیتون باشه یا تبلیغاتتون، بهبود فرایندها باشه و یا افزایش کیفیت خدماتتون به مشتریان. هر استراتژی باید با توجه به تحلیل وضعیت و هدفها انتخاب بشن و در نهایت پیاده سازی بشن. مرحله 4 پیاده سازی و اجراست. پس از تعیین استراتژی ها نوبت به پیاده سازی و اجرای اون میرسه. در این مرحله باید اقدامات مشخصی رو انجام بدید تا استراتژی خودتون رو به فعالیت و عمل در بیارید. این اقدامات میتونه شامل بروزرسانی وبسایتتون باشه یا ایجاد محتوای ارزشمند، راه اندازی تبلیغات و ترویج محصولات و خدماتتون باشه. مرحله 5 ارزیابی و بهبود هست. قبل از اینکه این مرحله رو بگم، باز هم تشکر میکنم که من رو به عنوان مخاطب خودتون و کسی که دارید آموزش میبینید ازش انتخاب کردید. من دکتر غلامرضا دبیری هستم
و افتخار میکنم که در این دوره در کنار شما هستم. مرحله 5 ارزیابی و بهبود هست. برنامه‌ریزی کوتاه مدت باید به صورت پویا باشه و همچنان تنظیمات و اقدامات رو بر اساس نتایج ارزیابی استفاده کنه تا بتونه عملکرد تغییر رو بتونه ایجاد بکنه. از ابزارهای تجزیه و تحلیل و شاخصهای کلیدی عملکرد اقدامات خودت رو اندازه‌گیری کنید. در صورتی که یک استراتژی به نتایج مطلوبی نرسه، اون استراتژی جدید باید جایگزین اون قبلیه بشه. حالا ما اگه بخوایم نتیجه گیری بکنیم، به طور خلاصه برنامه‌ریزی کوتاه مدت یک ابزار حیاتی برای دستیابی به اهداف کسب و کاری است. با تحلیل وضعیت، تعیین اهداف، استراتژی پیاده سازی و ارزیابی مداوم میتونه در مسیر صحیح به سوی موفقیت حرکت کنید و بازار رقابتی تبدیل به یک نهاد برتر بشه. خیلی متشکرم از شما و امیدوارم که به زودی در یک سمینار شما رو از نزدیک ببینم.